خب رسیدیم به قسمت لود و یا آنلود کمپرسور. کمپرسور لود یا آنلود نمیشه، یکی از این موارد مشکل داره. مراحلی که با هم میگیم طی میکنیم تا ببینیم چه مشکلی وجود داره. کمپرسور سری HS 53 64 74 و 85 که میخوایم بررسی بکنیم. پس از اینکه مطمئن شدید همه کنترلرها، رله ها، پالسا، زمانبندی پالسا، سیم کشی و تمام پارامترهای سیستم درستن، از سیستم کنترل خیالتون راحت شد، هیچ مشکلی پیدا نشد، حالا میتونید چند تا مورد دیگر رو چک بکنید. اما اولین مورد از سمت کنترله، چون معمولا از اونجا مشکل به وجود میاد. اطمینان پیدا بکنید که تمام بوبین ها برای کارکرد شیر برقی ها فعال میشن و سالم هستن. پس اولین مورد بوبین ها مونه. خب مشاهده میشه بوبین ها میسوزن، بوبین ها رو چک میکنیم. بعد از اون مشکل بعدی که مشاهده میشه، محدوده اما مشاهده میشه، ولتاژ سر بوبین ها رو چک بکنید، ببینید ولتاژ ها درسته یا نه. 220 یا 110 ببینید بوبین برقدار میشه به درستی یا نه، ولتاژ درست داریم یا نه. مخصوصا این موردی که الان میخوام بگم، مخصوصا مواردی هستش که کمپرسور تعمیر میشه میاد، وقتی که میاد نصبش میکنید چک بکنید، بوبین رو برداریم ببینید ساقه شیربرقی ضربه خورده یا نه. مطمئن بشید که خمیدگی، ضربه خوردگی چیزی نداره که پیستون داخلش بتونه حرکت کنه. داخل اون ساقه یه پیستون فنر وجود داره، این رو حتما چک کنید ببینید سالم هست خود بدن شیربرقیتون یا نه، که خیلی هم مشاهده میشه، مخصوصا تو حمل و نقل آسیب میبینه. یه مورد دیگه که بعد تعمیر مشاهده میشه، چک کنید که بوبین ها درست قرار داده بشن. هر بوبین بر اساس ظرفیت سر جاش قرار داده شده بعد از تعمیر، بعد از نصب، اینها رو چک کنید. تو کمپرسورهای سری HS یه مورد دیگه هم هست. توی چسکه ها ما مشاهده میکنیم که خود پیستون گیر میکنه. دو تا پیستون دو طرف وجود داره، بعضی موارد نادر این پیستونه گیر میکنه. چک بکنید اول ببینید که مثلا لود یا آنلود داره انجام میشه. از یه طرف دیگه آمپر رو بگیرید ببینید تغییرات آمپر نداریم. با یه چکش تو محل اون رگولاتور یه ضربه بزنید ببینید آیا پیستون حرکتی میکنه و آمپر تغییر میکنه یا نه. خب اون وقت میتونیم تصمیم بگیریم که خب آره سیستم کنترل ظرفیت ما از داخل کمپرسور مورد داره و کمپرسور باید باز بشه. تو HSN ها ما یه اسلایدر داریم. خود اسلایدره میتونه درصد خوردگی لواش تیز بشه و گیر بکنه و توی ظرفیت باقی بمونه. پس خب اسلایدر میتونه توی ظرفیت باقی بمونه و باعث بشه که کمپرسور فقط توی ظرفیت کار بکنه و لود و آنلود نشه. این مورد رو هم مجبورین که کمپرسور رو باز بکنید و تعمیرات انجام بشه. بدون تعمیرات امکان پذیر نیست اصلاح این مشکل.